سلام بچه‌ها، چطورین؟ امیدوارم که حال همگی خوب باشه. اینو واقعا از ته دلم میخوام. این 4-5 ماهی که گذشت میدونم که حال هیچ کدوممون خوب نبود. امیدوارم روزی برسه که انقدر سخت ویدیو گرفتن بعد این همه مدت دوباره بخوای بیای خیلی سخته. 100 بار گرفتم. اه، خلاصه بگذریم. من بعد از 4-5 ماه تصمیم گرفتم که کارم رو شروع کنم، ولی فعلا فقط توی یوتیوب. گذشته از همه اینا من میخوام یه تغییراتی بدم. من این قسمت اتاق رو گذاشته بودم که اینجا فیلم برداری میکردم، حالا ویدیوهای آشپزی میگرفتم. با خودم فکر کردم یه تغییراتی بدم. این باعث شد که اصلا یه انگیزه‌ای بشه که حالا پاشم کار کنم. میخوام دیوار اینجا رو رنگ کنم. شما الان فضا رو فقط ببینین که اینجا توی این مدت که من کار نمی کردم این اون قفسه های پشت شده انباری. قشنگ شده انباری، چون اینجا کلا تو ترکیه خونه هاشون اتاق زیاد داره دیگه، بیشتر اتاقه. این اتاقمون چون بلا استفاده بود و آشپزخونه‌مون کوچیکه، من اینو کردم استودیو حالا فیلم برداری ماهی. هم می‌خواستم بهتون نشون بدم. اینم عضو جدید خانواده. با من همراه باشین بریم که اینجا رو فعلا خالی کنم، بعد صاف و صوفش کنم، بعد بریم سراغ رنگ کردن. من تازه باشگاه اومدم بچه ها. برای رنگ کردن اتاق من یه چند تا چیز نیاز دارم که اومدم اینجا بخرم. ببینید مثلا از اینا احتیاج داریم که یه دونه خونه دارم، یه دونه باید دستکش بگیرم. دیگه چی میخواستم؟ برای اون قلتکش یه دونه دسته میخوام، ولی خب این که نیست قطعا، اینو باید پیدا کنم. خب چسب کاغذی پهن میخوایم. اینو بگیرم یا اینو؟ فکر کنم مثلا زردشو بگیرم بهتره، مشخص میشه. ببینیم اینجوری شد. حالا فعلا تا اینجا پیش رفتم. اولاش من دیدم قلتک اصلا نمیچرخه، بعد رد مینداخت، اصلا خوب رنگ نمیکرد. خب بعدش تازه فهمیدم که قلتک رو باید اول توی آب جوش میشستی. اول باید یعنی توی آب جوش میشستم، نرم که میشد خوش میکردم، بعد میمدم استفاده میکردم، ولی من این کار نکردم. حالا الان رفتم قلتک رو شستم، خشکش کردم، آوردم دوباره استفاده کردم، اینجوری شد. اینا همش میشه تجربه برای بعدها. رسیدیم به روز دوم از رنگ کردن. من دیروز 2 دست رنگ کردم و الان کاملا خوش شده. فقط این که فکر می‌کنم و یه دست دیگه رنگ کنم، چون اینجا هنوز خالی داره، اون برم همینطور، یعنی باید یه دست دیگه رنگ بکنم. ولی قبلش
اینجا یه ستونی هست که هنوز رنگ نکردم، موندم که اینجا رو من رنگش بکنم یا نکنم. بذاریم بهتون نشون بدم. ببین این ستونه رو نمیدونم که باید رنگش کنم یا نکنم. تصمیم گرفتم اینجا رو تا این ستونه رنگ کنم. امیدوارم که خوب بشه. من اینم بهتون نشون بدم که بعد ببینید این یه سینیه که برای این رنگ کردن احتیاج دارید. خب یه مقدار از این رنگ رو میریزم اینجا. خیلی زیاد هم نباید بشه. زیاد یعنی باید زیاد بریزیم، ولی زیاد هم نباید بشه. مثل اینکه هم رنگ خوش نشه، همین که روی قلتکتون نباید خیلی رنگ چیز شد. حالا اینو توی رنگ می‌کنیم، بعد اینجا اینجوری که قشنگ تمام قلتک رنگ بشه. خب یه دفعه دیگه کار می‌کنیم اینجوری اون رنگ‌های اضافه‌ش هم گرفته میشن حتی. خب دیگه این ستونش مثلا من سری اول رنگ کردم، اصلا خدای چرا اینجوری میشه؟ نه می‌بینی چند دست رنگ بخوره تا چیز شه. می‌دونی چرا؟ چون که این رنگ زیری که خورده رنگ روغنیه. خب به خاطر اون رنگ خوب روش نمیشینه. مثلا این باید چند دست رنگ بزنیم. خب بچه‌ها رسیدیم به روز سوم. روز سومیه که من شروع کردم دیوار رو رنگ کردن. یه کوچولو دیگه رنگش مونده، یعنی قشنگ 2.5 لیتر برای این دیوار تا اینجا کاملا کافی بود. بالاخره تموم شد. یعنی این مثلا کابوس من این اتاق انقدر به هم ریخته است، فقط دل تو دلم نیست که زود خوش اینجا رو تمیز کنم. خوشگل شد رنگش. من که عاشقش شدم. واقعا کنجکاوم ببینم آخرش چه شکلی میشه. این به هم ریختگی رو جمع کنم و من تا آخرش بمونم. بچه ها بالاخره اینجا تمام شد.
رنگش کردم، میز رو درست کردم، چیدم وسایل رو. البته یه خورده کاری هنوز داره که اونا رو میخوام درست کنم. مثلا اینو همینجوری رفتم چاپ کردم، پرینت گرفتم. میخوام اینو بزرگتر، این الان سایز A3، میخوام سایز A2 برم چاپ دیجیتال بدم و به صورت پوستر برام بزنم. حالا اینو تابلوش کنم بزنم این بالا. و اینکه یه چند کار ریز دیگه حالا هست که اینجا بذارم و تموم شد. خلاصه تموم شد. این بخش سختش که این رنگ کردن و این چیزاش بود تموم شد. خلاصه که این از این تمامش تموم شد و فقط اون لوگو همدیگی رو با یه ذره تغییرات طراحی کردم دوباره به صورت خیلی ساده تر تابلو میشه. این تخت چوبی هم که پایین میبینید دوست عزیزمون بلوت، گربه کوچیکم رفت روش و نگویین حالا ما چون هی باز و بستش کرده بودیم لق شده بود و شکست. یه چند تا حالا دکوریم هم روش بود اونم شکست، اشکالی نداره. و برم از این نریمادگی هم بگیرم از ابزار فروشی، اینو دوباره وصلش کنم. البته اینش اوکیه فکر کنم، فقط باید این یه سمت دیگه حالا دیگه جفتشو با هم